یه چینونه مدر ایده تا زدسوی زنیم فلفل نیزنم فلفل محله رسیده اونراش وقت برنزل اضافه کنیم محلش رسید دست شلنه چه میکنیم ما؟ ما شو خوبین تایی بوم اونه بومی خواهم بالا همونش کنم لباس جهاز کنم میخوام اون تخم غلزم با خسالت تنوشی چقدر بالای آزمین خود آزوقه آزاد سیبیمی سنده داش اینجا قدش برنتت میکن میگه برون تید داده همین الان زنجم و شف یه کار نجا امروز تا صبح ده یعنی امروز تا صبح آخرین فرصت یا خونه اوی بعد دوباره ازامش کنیم و یه استانده بابیو اوزاش نخوره ته یه نبی او خدایی خیلی اضافه دارم میشه اصلا اونو که چه دونیم نه خیلی چی کنی؟ خیلی تقوم غلط کنی؟ بله همین نگورم خیلی اونجا باید نه با نزنش نه با بلندش به دست بلندش بگو بلند تخمله؟ ها نه نه چونه؟ نه خوش بردارش
تمامی شوره بچون دست این موقع بعدش این موقع این سلطان زي رنجش کن و الان همراه همون موقع من هنزيو بابا هاي همون میکنی وصل انت دادا انت هون يا عادش ايه سبب هو انا بابا زيوت كشكله يبي زنجي يعني شو تجيبه والله ايش عشان هيك انا تتسأل على او لا ما چی درواز چی ما بمواسط اليوم زي بالنا برنت دادا زيجي إدراك تقومات نشوف إذا كم زيجي ولا زيجي بابا أدوك صار زنجي بيرم ولا وين الواسطة تاسكين؟ هتسكين هاي تسوي نشتري ليش لا سه؟ جوجي بتسوي خليه والصور آخر بس آخر بس تهم يلا بيرو يلا بتسوي خويناس لا يستفيد يو يا برا شو بخير أنا برا عم بيا فكرة أعمالنا نيدني خامد أي إنه بس ما يستفيد هنا خي خوينا بستاوي هلو خبر برا بشوي برا يا جود زي برا نه فلفل متسی برای فلفل تند بیار برای پایشی بشور کنم برای خیلی بشورش خب اوکی سنه
خاره خیلی بشو تمیز و اصلا بزن پا اولش لای برام تموم بیا بیا خیلی نازوجه چه هست برو نه برو بغلم برو بابا نخ صابونه داد خدی سیتی ندیو بردم نه سیتی سوره یه چینونه مردون ایده تا مثلا هیچی نخردنه سیتی تو جمعی دانه نکست نه ردی قاعده نخردی؟ ها خیلی کیفی ده قبول دارم خب نخواهد کنم بیارم عمومت کنم علاج نیه دسته؟ ما دوری باده لاش نزنی دسته زشته تو خودی رو خب آده شی جو نخواهد کنم بیارم سن نه لاشه تا نیزنم نخواهد تفقه ایجاد اگر شونه ایجرام یا سیاه سکته می جوی داده ایگو اگه درانسی مهر تنجا بیره اگه بیوارشتین الاریم اینی سونیم باد کنه چی سونیم سیکارن و این تیش شیط هم شنو باش سیط هم سون دست نیزنم نخونه تیجران سکر دست نیزنم پاتا میزنم؟ باش پاتا نزنم؟ باش بای سکته نیدم دست تکون نیدم بیا نکاجشته بابا دست تکون نه تا آخرش بجرام بریم درون مکن کن خب بیا بریم یه هستی آخرش بیا بریم بهم بس بلش همون رفت میخوام برم همون هرچی خوابی بیا هرچی تمیه؟ داغه؟ بیام برمید؟ موسی اشرف و بچه این غذا درست کنم برام دیگه خیلی ازیتی کنی که خواهمون دیگه بریم از ما رو من رستوران برام غذای رو منی راست میکنیم بهتر ایده ساره بابا ایتی کنی بلده نقل بلده سألی چیه بعدين لا أبا بس دينا غابرة بالعكس نعم قلت لك زورش بعض زورش قدومه طبيعي بتدرمش
بابا یاسی تیدده یا ایتیمو تیدده باش نرى دخنش لا برا اچك mana ram ra nara شيء سكر وابط وابط عشان كده تاخذ بياج بروي بعدك ولا زين بر بدأ نيرن زان شو Esse cara é? Esse deixa sabe. سمي لازم كمان چی معیار بودید؟ معیار؟ بذار تخت داره برم مریضی کنم دام باز کنم نه نکنم دام باز کنم سوز بشه سر بابی صحيح.
غذای نمیشه بابا فبین را نمیکنم سته الیچی گویی هنگ لله نه باسته؟ رئیس سرزی بگم با ما عکس خیلی نباسته؟ داره نمیخوری؟ باید نمیخوری؟ خودتون نمیخوری؟ چیز نخواه نه سرا این بوده واسه خواستم بدا راست کنم نمیشه معیار بیاری بشی بابا رامن سنتی کافی ما یه چیز داشتی میداره بگه خیلی زیاد بزن خواهده شوری کنم خیلی این گوستنم درستی که قدام ما خیلی زیاد نخواه اون بود کاری هم نه زیاد دید سام دار باشه نه کدتا اون داره باشه کدتا دوانش کاری کنید و امان دام نه دام بیا نه ادار شدن بیده تا یه سوال یه افتجان کاره؟ دادن ده و ما بخوام با تیاردمش دادن ده دوباره بخوام نبریم دوباره بردیمش بالا دیگه شدندوی از دوباره من سران زنیده گوییم درست با سنجه میشیم یه سال ساده دوباره قابلن بیاد بشید فکر کنم اون روز آخر عجب خونه و بابرین بستش خواستم یه برین راست کنم که ده این دام معیار ده ساده هم برقل مزن ساده شیش برخی ما رفتیم دقیقاً یعنی قد جمهوری اسلامی دولتی ما دقیقه چی نگه قشنگ ایمان سر ساعت 6 دقیقه امکان نداره که من 6 دقیقه جزای بین از این همه تایم نقصان مثلا تا 2 ساعت خطی کنیم بدیم موقع عمران یه خورده ای تو چینه دقیقه 20 دقیقه تأخیر داره 2 ساعت چند ما خارج از شوخی مجبورن یه خورده فشار سنین برم زیاده یه مجبورن هر منطقه این روز 2 ساعت قرد کنن تا یه خورده تاخیر برم آن درگی بیمارستان رو بین نفسم بریم سراغ دامه سند دهلات تا کارن
مرخصه بود که خمی آسان تاکسی ببرید جلوی کارم مرخصه بود استعمارم ساق بود ينزل تشيلكين كل مرة فلان بخير جو پاوی که گوسنده خسته نیمون 20 ساعت در خردنه سلطان و سلطان شو تخینه در خوبی ضایعات غذا همینه که ایرو می‌خرم سلطان بیاید چند تا شده رسید چی اینه سلطان بیو binalar sakın taş. بیا باید کنده بیرو فقط نه چیزا نمی دست آرم بیا خیلی مهربونه این میخواد برمش بالا تخوام ولی خیلی جند کاری کنه انده ایرا میلایی همه لاشی سکه این ستوری این لاشی شرورن اینو ولی بدبخته که الان ما بطبران چینی نبیجرم بخواه زید از سلطان عشق هیچ کار اصلا ناراحت بمیرش چند تا از دنبال
سلطان خیلی غذا برمیش نیدونیش خیلی وقت بریم سلطان بیو برنی بیو بریم من بخر واسه میره بخر بشی بخر بخر دم من رمی رو دیونه زننه مسیر معنی خره و شهر بزرگ سیشه خروس مخصوص خوش برام خروس سلطانی خیلی ولی بیارمش هم او نابود شکن همه شهر میکنه خروس خیلی قویه حالا سیکه موقعی که میرن فقط سیکه سش فقط چند دقیقه سوی لشکم ندسی ده زله نیکنی نیاز بزی ترس بیزی بیا فرا که بگه چی کار داره باز بخر سی تمام ترس انگار جیزه بیادم تا زمانی که مورنو میخره وقتی میرن سکو الات به دوز ریت چر دارم گناه داره یه ذره بادم داره بسینیم شو در فرانه بنا سبزی خود ساده خیلی نخونه مالم بابرم معیار بیارم حالا تا زنگ بزنم رفت زنشو رفته بود هیچی یعنی رفته بود بابرم بیارم ستایت زنی فشار شکنه وقتی برق اشتر زنگ دیگه معیار ازیت کنه او برام سراغ بالمال بسینم معیار خیلی خشیه خوش شدن سی بسینم بکنم بیا ایرون مرا
شد سینه طوری که دلی میخواست ما اون نمیمی درخت در خدایی الا خیلی بادومش روی جفته یوش زایی که دست میرسه خیلی هم بچینیم شو دایشان سووا بزنم ده ساره این شده چه بیرون واش عرق معلومه دریا خوش بسیمش بیت یخش اکیدن لشتم که معلومه رو بام بیم بسیمش خوشید کن لا بعضا یولی نون انسنه بتابش کنم سی تو این بادومه درخت سنجوم الی نخور های زوی بشکنیم سالان در آلی نیلی این مغزه داخل شد مغزه در یارم خیر بلی الان یه با قشنگ بلی گرماش بخیره پوستش راحت سنگه بوست این مغزه داخل شه اینه خرن البته خیلی ها دونین میدونم ولی خب تعداد کمی هن که بلند نبون یعنی فرصت فاضل هی روزگار تقریبا زمین شدیم یه فکر کنم یه همین دست دارش بود احتمال زیاد خیلی شما خواهیم
ضرورتی بود یه خمانده نظر داشته بود پوش رای زراوی فقط خشن دوزی میره نو بیم نزدیم به این اشتی رو آس سنسیو آدرای یه خود سخت ولی بری جرمات بخره خیلی راحت زراوی ده اینو نیخوام سنرسه که بد زراوی اصلا پوست چون نه دران یا نه ولی نیدران تا کلان کنم شما یه چیز باد ندارم نبرش خیلی بادی سمته تعریف دیدن لذتی بانی ما من بدبخت تنها خانواده من پژمان عشق ما بیتا آنجا دمی گوزه سی درست کنم چه هشتی دو من رایفات داره مرغ هم میکنیم من اولش گوش خیلی یه همه داره حتی باید یه ساعت این رسر میتونه میگوزه راست کنم اشتفم زنده دو بیو معیار بود یه سادش خواهد پوزد سون رو نیرم زازه نیرم بچه واسه شد سون رو مریضم احتمال در مریضم خواستم میدید یه غذا درست کنم سواره این نیست میشه پیاز زیاد پیاز عالی واقعا یعنی میدانش صبح واقعا منفس رو کارم من اشرف ازیتی رو صبح برم لباس چه برام سیش برم همیران لباس مانده داره لباسش برام سیش تعامل همون کنه اگر خواست هم بیا و مارد کنی آسان رو بالاخره یه نصف رو درام کارت کنی آسه چون خیلی سخت دارم خیلی ازیتی بود همون داره نه همون رو که کار بیا و مارد بهتره بخواست برم شاید هم امشو است لباسش بردم آسان بود تا همون کنیم شرایط بیه آبرم معیار بیارم معیار مریض نبود دوباره دو بونده تاج در خیلی سر
بعد چینه تبلیم یه خود فلفل دامه اضافه. درست کنم زدران استراش بعد از فلفل رسیدنیه شاید به این گوشت اضافه کنیم، گوشت مرغ، گوشت بومی، هر چی که کنید که ما روز گوش کردیم سیمی خواست بدونید چیز درست کنم فقط به این خواهدیم رسیدنی یا فلفل و پیاز همین با گوزه همینطوری کتر کتر قاشش کنی هم پورش اگه خود کسی ترگیم بهتر پژمان خوش میشه خود زیاد بزرگش پژمان خیلی کمچی کنیم دستش در خود زرتشویی زنیم فلفل نیزنم فلفل کن چون میارن اخواه بخره نبازد کنیم یه هم پودر سیره از سلیقه یه را این پاپریکا مثلا اضافه کنیم رو گوزش هم بزن رو گوزن چی بزنیم خوش این فیلیم یه ذره هم خوی ریزین سرش تا یه 20 دقیقه خوب پخته بگون آخر کارم برنزل اضافه کنیم تمام این محله رسیده اونراش درخت برنزل اضافه کنیم برنزل چه اضافه کردیم باید ذره الان اضافه کنیم سریعا این نباید خیلی بریزیم یه بند انگشت بس به برنزل یا بالا
هم 30 یه بنده انگشت اوش تموم شه فلان اوش کلان رفت دستش بزنین و خلاص هیچی دیگه نار همه یه بی بعدش رسید دست شلنه چه میکنیم ما یه 10-15 دقیقه زمانش دیدیم تمام ایزی پیزی اشرف لنه ویدیو نیاره از آنگی میخریم بیشون دانم رستوران غذای دیگه میخریم لباسش رو بمش خوش بود خوشی صبح قرار بیاد دیزاش ازش ماره بیده بس میشه را وقت نمیشه یه 30 دقیقه در وقت بازم خوبه دقیقه دیگر ناقلیم دیگه یعنی کار آیده نم بینید قایمون مینه یه بوزی کنه سمین نیخره خبر بوزی من خرام یه خواهی یه بوزی بودا زن لذت بریم غذا كان تعدي عالي عالي